خب سلام بچه‌ها عزیز، صبحتون بخیر. دارم میرم سمت کلاس. امروز روز سه‌شنبه است، آخرین روز کلاس این هفته است. در واقع 2 روز تعطیلات هستش که میرسه به آخر هفته و اونم میگه کلا تعطیله. طبیعت خوبی رو داره اینجا، هوا آفتابیه، هوا گرمه. اگه بتونم از کلاس هم واسهتون ویدیو میذارم. فعلا بچه‌ها کلاسمون داخل بافت قدیمی شهره و ما برای اینکه بریم داخل کلاس باید قطعا از بافت قدیمی شهر رد شیم. بافت بسیار زیبایی رو داره این شهر قدیمی هست، شهری به اسم دینگلسبول. شهر بسیار تاریخی است، ساختمان بسیار قدیمی داره، یک کلیسای جامع بسیار قدیمی رو داره. در همین کانال من هست. حالا البته دارن تعمیر میکنن اینجا رو، واسه همین بعد ذره به هم ریخته است. خب بچه این کوچه پس کوچه این شهره. میخوام برم مدرسه رو نشونتون بدم. در واقع خب بچه این ساختمون مدرسه دانشگاه تا اینجا، داخلش هم نشونتون میدم. بچه این در واقع ورودی محل آموزش هست. خب سلام بچه عزیز، شغل تموم شد. الان اومدم یه ذره پیاده روی، یه ذره آب و هوا عوض شه. عرض کنم به خدمتتون که جاتون خالیه. هوا بسیار خوبه امروز، هوا بسیار هوای گرم و به قول آلمانی گایلی است.